قیمتاش تو چه حدودیه؟ قیمتاش هم از داخل جزیره. قیمتای اینا رو حدودی میفرمایید، هم اینا هم کفشورا. از نظر قیمتی به چه صورت حدود قیمتاش؟ یعنی کلا همه چی با هم میشه متر چقدر؟ و هزینه نصبش چطوره؟ به خیلی قضایا بستگی داره مهندس. بعد اینا متری چند در میاد؟ قیمتاش چجوریه؟ بگم به نام خدا هست. نام خدا با سلام. خیلی خوشگله. این یکی از انتخابای منه قطعا. اما حالت چرمی مانندش مانع سرخوردگی میشه. پروفیلای نور خطی مدرن و قرنی است که خیلی جذابن برای راه پله، برای دیواراتون. موقعی که زلزله میاد توری شروع می‌کنه با این بازی در آوردن که دیوار تخریب نشه. یه سری از دستگیره ها مثل این مدل سنسور تشخیص چهره داره که مثل همین صحنه شما جلوش وای میستین، صورتتون رو به صورت 3D اسکن میکنه و دستگیره باز میشه. بچه‌ها اینا هم نورای نماه که خیلی جذاب میشه، برای داخل خونه هم میشه استفاده کرد. آیتم بعدی کفشورای تمام استیلی که میشه در واقع میتونیم تو سایزهای سفارشی داشته باشیم. زیره کار دقیقاً محدودیتی درش نیست. بچه‌ها آوردمتون نمایشگاه ساختمان کیش، خیلی خفنه. بریم با هم ببینیم متریال جدید چی اومده، چه چیزایی باید استفاده کنیم، چی خوبه چی بده. سنگ‌های روشی‌ها نانو ژل کت، تمام PVC واتر پروف، آینه‌ها در چند تیپ، خصوصا این نوع موزیکالش هست، گرمکندار، هیتر، موزیکال و نوع سادهش هست. این نوعش در واقع موزیکال هست که هم تاچشو داره، تاچش هم به صورت دیمر هست، میتونه نور رو کم و زیاد بکنه، میتونه در واقع سطح نورش رو کاهش و افزایشش بدن. هیتر رو داره، موزیک پخش میکنه، ساعت، تماسنج رو داره و تمامی در واقع متریال PVC هست. داخل کشوها کاملا گرانقالات یونیپر لهستان کار شده، جوری کار شده که اگر امکانش باشه از این ور بگیرین، قطره آب به اینها در واقع ورود نمیکنه. تمامی گرانقالات این زیر هستن، قطره آب بهشون ورود نمیکنه. داخل کشوها کاملا چرم کار شده و باز همینطور از این بغل اگه بگیرید هیچ وجه در واقع آب بهشون نفوذ نمیکنه. تمام چرم گرانقالات هم یونیپر لهستان هست. کار با کیفیت. کد C20 هست، 90 در 45. درست. از نظر قیمتی به چه صورت حدود قیمتاش؟ از 7,900,000 تومان از کوچکترین کارمون شروع میشه تا 15,800,000 تومان کارهای 80 سان 90 سان تو سطح رنج 7 میلیون تا 16 میلیون تومان در واقع اکثر محصولات ویتا هست. هر رنگی دلشون بخواد. دوستان اگر بتونید حالا اینو بگیرید به صورت نمادین این بیرون من نشونتون بدم. این محصول رو شما داشته باشین. این همین در واقع سنگ سفیدی هست که شما دارید می‌بینید، به صورت نمادین گذاشته شده. 14,000 کالیته رنگ رئال و LCS جهانی رو میتونن در فضای اینترنت سرچ بکنن، کد 6 رقمی رو به ما بگن. به همین شکل میتونن رنگی که انتخاب کردن بدون که پرده بالا پایین باشه براشون تولید بشه. هر نوع سنگی. این الان سنگ این کار هست. باز این کار رنگ توسیش سفید این کار هست. اگر که میتونید از نزدیک بگیرید، این توسی در واقع کم رنگش هست. این کار سفید همین کاره. این قیمتی که فرمودید همراه شیرالاتشه یا نه فقط؟ ست کامل روشی شامل آینه ها، سنگ و کابینت است. شیرالاتش رو در واقع مد نظر کارمون نبوده. ببینید اگر سبک خونتون مدرنه یه همچین انتخابی باید داشته باشید و البته رنگ بندی و شیرالات و اینا هم باید ست باشه با کل سرویساتون. اما یه لحظه بیاین، اگه سبک خونتون مینیماله من این گزینه رو بهتون پیشنهاد میکنم. الان خیلی همتون طرفدار مینیمال شدین، یعنی این تیپ کارهای خیلی قشنگیه. البته آینه های دفرمه هم دارن بچه‌ها. من آینه های دفرمه رو هم نشونتون بدم. ببینید اگه سبک خونتون مینیماله قطعا من اینو بهتون پیشنهاد میدم. یه آینه دفرمه خیلی جذاب، حالا رنگ بندیش هم که خودتون میتونین انتخاب کنید. بیاین یه لحظه رنگاشون هم من بهتون نشون بدم. چقدر رنگای خاص و قشنگی دارن. این کار رو ببینید. این یکی از رنگایی که من خیلی دوستش دارم. این رنگش هم خیلی خاصه. همچنین این. حالا کارهاشون هم حالت شاین داره هم ماته. خیلی خوشگله. این یکی از انتخابای منه قطعا. برای پروژه های داخل جزیره‌مون با بخوایم سفارش بدیم شما تهران تشریف دارید یا همینجا هستید؟ تنها نماینده‌مون در جزیره زیبای کیش جناب برادران آقای حسنی هستن
در مجموعه بهکیش میتونن مراجعه بکنن و خوشبختانه جای محصولات اروپایی رو واقعا به جرئت میتونم بگم که امروز گرفتیم، هم به لحاظ کیفیت و در 25 کشور جهان، از اتریش، لهستان، ژاپن، سوئد، استرالیا تا افریقای شمال جنوبی و کشورهای اطراف از ترکیه، روسیه تا تمام کشورهای عربی رو خدا شکر نمایندگی داریم. یک محصول کاملا صادراتی است با میانگین قیمتی $160. صادراتی در واقع الله خدا شکر به کشورهای درجه یک اروپایی. و در جزیره زیبای کیش هم که شوروم داریم، دوستان میتونن مراجعه بکنن. تمام سایزها رو یه جا داریم، یعنی از سایز 45 سانت، 5 سانت، 5 سانت، 50، 55، 60، 65، 70 تا 1 متر 20 سانت تنوع سایزی، هر رنگ هم دلشون بخواد. یعنی میتونن انتخاب رنگ سنگ و رنگ کابینت هم باز دست خود مصرف کننده هست. حتی شده یک نمونه میشه براشون در واقع زد. من نمونه در واقع بقیه‌اش اگر ادامه دار هست اینو من یه نمونه نشونتون بدم که ببینن. خیلی باز این نمونه رو میتونید ببینید، این به صورت نمادین هست. باز اون سنگ سفیده، این سنگ زردش هست، انواع رنگ‌ها. این زرد دقیقاً همون سنگ معادل خودشه. از بیرون هم میتونید بریم، اتفاقاً لوگوی ویتار هم میتونید بگیرید. من یه سنگ رنگی هست که اینجا به صورت نمادین گذاشتیم. تشریف بیارید. باز این یه نمونه دیگه ای هست از طیف رنگ‌ها، یعنی هر شخصی میتونه بر حسب کاشی و سرامیکی که در دیوار کار شده کد رنگش هم، انتخاب کد رنگ هم دست خودشون هست. این نمونهشه. و این دیوار سنگر اگر شما ببینید به صورت نمادین هم آوردیم. بسیار کارهای خوب، جذاب و هر رنگی که دلشون می‌خواد. لطف شماست. واقعا محصولات با کیفیتی هست و قیمتش هم حتما مشتریتون میشه. مرسی از شما. دستگیره‌های ما قابلیت رمز، کارت اثر انگشت و کلید مکانیکی رو تمام مدل‌ها داره. یه سری از دستگیره‌ها مثل این مدل سنسور تشخیص چهره داره که مثل همین صحنه شما جلوش وای میستین، صورتتون رو به صورت 3D اسکن میکنه و دستگیر باز میشه. برای موقعی که موقع مثلا دستتون پره، حتی امکان اثر انگشت گذاشتن هم نداشته باشید، این دستگیرها فوق‌العاده است. 3 سال ضمانت داره و 10 سال هم خدمات. شرکت ما تماما خودمون وارد کننده این برند هستیم. داخل جزیره و تهران و شهر دیگه هم دفتر داریم که برای فروشش باشه. قیمتاش تو چه حدودیه؟ قیمتاش هم از داخل جزیره از 7,900 شروع میشه تا تقریبا 24-25 تومن. این مدل 22,500. همشون هم 3 سال گارانتی داره. 3 سال گارانتی تعویض قطعات الکترونیک داره و 10 سال هم خدمات. یعنی تمام قطعات یدکی‌های این دستگیره‌ها رو ما داخل همین جزیره بله. یه جوری وارانتی میشه. بله، وارانتی رو کل دستگیره است ولی اینو ما قطعاتش رو وارانتی می‌کنیم. پروفیلای نور خطی مدرن و قرنی است که خیلی جذابن برای راه پله، برای دیواراتون، برای فضای بیرون. کارو خیلی خاص میکنه، مخصوصا برای سبک مدرن. خدمتتون که پروفیل های نقش کنجی که میبینید بالغ از 33 مدل پروفیله که برای فارسی بر نکردن اسلب شما توی زاویه های کنج منفی و نقش مثبت استفاده میشه. خیلی مواقع هست که شما تو لبه فابریکی سرامیکتون هم حتی لب‌پری دارید. ما پروفیلایی داریم و طراحی کردیم که میتونه تا 3 میلیمتر لبه لب‌پر شده سرامیک شما رو کاور بکنه. پس بنابراین نیاز به برش اضافه‌تر و پرتی این چینی ندارید دیگه عملا. در مورد لاینرهای نوری تمام سایزهایی که چه حالا در مورد بحث طراحی داخلی چه روی نما نیاز دارید رو من موجود دارم. یعنی از عرض 16 میل با ارتفاع 5 میلیمتر مختص کمد دیواری، کلوزت، کابینت و غیره برای طراحی دکوراتیو، حتی اگر بخواید سقف و دیوار رو به هم متصل بکنید و تک لاین باشه توی سایزهای مختلف. قرنیس‌های نوری همونطور که می‌بینید که از ترندترین هایی که الان هست و پروفیل های نوری که با ارتفاع مقطع 12 میلیمترن. یکی از معضلاتی که همیشه برای استفاده داخل کناف داشتیم این بود که معمولا به خاطر ارتفاع استاندارد 2 الی 3 سانتی متری نمیشه از این پروفیل داخل کناف اجرا شده کار کرد. از این پروفیل هایی که مقطع 12 میلیمتری دارن خیلی راحت میشه استفاده کرد. آیتم بعدی کفشورهای تمام استیلی که میشه در واقع میتونیم تو سایزهای سفارشی داشته باشیم. زیره کار دقیقاً محدودیتی درش نیست. زیره کار رو ما شیبدار براتون تولید میکنیم. در واقع ما تنها شرکتی هستیم که زیره کار رو براتون شیبدار تولید میکنیم.
ما نک نمیزنیم، ما پرس شیاری نداریم، دقیقا شیب استفاده میکنیم و اینکه خروجی رو طبق خواست مشتری هر جایی که شما بخواید توی طول کفشورتون میتونید براتون در بیاره. یکی از بزرگترین مشکلاتی که توی طراحی اگو هست درس‌های انقطاع برای پوشوندن درس‌هایی که بین دو تا سازه معمولا ایجاد میشه، حالا چه پوشاننده چه بحث خاصیت الاستیکی رو حتی اگر داشته باشه، و گاترهای استخری و پارکینگی بسته به نوع استفاده و کاری که ازشون میخواید میتونه خدمت شما باشه. قیمت‌های اینا رو حدودی میفرمایید؟ هم اینا هم کفشورا. پروفیل ها که از هولوش 240,000 تومان دارم تا 310,000 تومان بسته به مقطع و رنگشون. در مورد شاخه رو عرض میکنم، شاخه ها 2.5 متری. در مورد لاینر ها به متر عرض میکنم، از متری 65,000 تومان هست تا 290,000 تومان. شاخه ها 3 متریه. در مورد قرنیس ها از 260,000 تومان متری هست تا 490,000 تومان. همراه با نور داشته. خیر، نور بسته به خواست شماست. 12 ولت نیازه، جریان ثابت 24 ولت نیازه، نه جریان ثابت میخواید استفاده بکنید یا در واقع سرسیم و پریز میخواید 220 ولت استفاده کنید، بسته به نوع مصرفتون. چه لوکس نوری نیاز دارید، چه تراکمی نیاز دارید، بستگی به اون باید دستور بدین که اون متفاوته. و هزینه نصبش چطوره؟ به خیلی قضایا بستگی داره مهندس، اینکه چه مقدار برشکاری داره، چقدر فارسی برد نیاز داره، آیا حین سقف هن اجرای سقف جاگذاری شده یا نه، سرسیمش آماده است یا نه. ولی معمول تهران بین 120,000 تومان هست متر دستمزد نصب تا 400,000 تومان. شما تو جزیره دارید نصاب خوب؟ نصاب اینجا خیر. ولی شما اصلا اینجا تشریف ندارید؟ من تهرانم، ولی اینجا برای خیلی از پروژه ها نصاب هم فرستادیم. یعنی دوستان برای اینکه نتونستن نصاب مورد اطمینانی پیدا بکنن که کار تمیز تحویل بده، تیم نصاب از تهران اومد خدمتتون. یعنی میشه این کار رو هم کرد. حتی خیلی جاهای دیگه من برای چابهار هم تیم نصب خودمون فرستادیم. میشه این کار رو هم کرد. خب پس اگه محبت کنید پیجتون هر چیز که هست، پیج اینستاگرام کفشورا هم قیمتشو ممنون میشم بفرمایید. عرض میکنم ما این خدمتون باشه، این کیو آر کد رو اگر اسکن بفرمایید کاتالوگ پی دی اف ما رو میده بهتون. و اینکه کفشورها هم بسته به سایزی که میفرمایید، توی کارهای سفارشی به سانتی متر، توی کارهایی که به صورت روتین تولید میشه باز هم بسته به سایزی که میفرمایید. مثلا 30 سانتیش میشه حدود 700,000 تومان قیمت الان. ورق 1.5 گروان اسید روی اسمبلاس شده است و بازم عرض میکنم زیره شیب دار و اینکه خروجی میتونه دزاکس تولید بشه. تو رنگ مورد علاقه‌م معمولا رنگ فابریک استیله، ولی اگر بخواید رنگی هم داشته باشید به صورت پی وی دی طلاییشو میتونم بدم، به صورت کوره‌ای و پودری سفید و مشکی بسته به خواست شما. مرسی از توضیحات. بچه‌ها اینا هم نورای نماه که خیلی جذاب میشه، برای داخل خونه هم میشه استفاده کرد، مخصوصا برای سبک مدرن این خیلی گزینه خوبیه. میشه حالا والپوست الیافی برای مهار زلزله و دیواره. جای والپوست حساب میشه برای ساختمون، یعنی کامل والپوست فلزی از ساختمون حذف میشه، میلیت بستر حذف میشه، ناوگونی حذف میشه، اکسسوری فلزی از ساختمون حذف میشه، جاش توری استفاده میشه با حالا متریالی که داره مثل پلاستر سیمانی و گچی. بعد یه نبشیایی میخوره بالای دیوار، یک لایه پلاستر سیمانی یا گچی میخوره، تور جایگذاری میشه، یک لایه دوباره پلاستر سیمانی یا گچی میاد روش. 5 تا 10 سانت برای توری تو پایین اضافه میمونه برای کفسازی، میره زیر کفسازی. همینطور دیواری اونورش هم قرینه همین قضیه است. دیوار در واقع میفته داخل یک قاب که شما از این ور اینور توری کشیده شده. درسته. موقعی که زلزله میاد توری شروع میکنه به این بازی در آوردن که دیوار تخریب نشه. مواد کششی داره. علاوه بر که مواد فشاری داره، مواد کششی هم داره. یعنی اینقدر مقاومت هست؟ بله، این جنسش هم فایبرگلاس الیاف شیشه است. هزینه‌اش چقدره؟ مثلا که خانم ببینید بستگی داره، از حدودی قیمت ما بدید 30,000 تومان متر مربع داره تا 38,500. نصبش چیه؟ نصبش جداست. نصبش حالا با دوستانی که انجام میدن بحث اجرایی جدا هستش، ولی نصب اصلا سختی نداره. یعنی شما یه جوشکار بیادید نه ابدا، شما به کارگر ساده کاری اطفال میتونید توضیح بدید، پلن معماریتون رو به شرکت ما میدید، پلن برای شما جایگذاری میکنه، میگه این قسمت دیوار رو شما میتونید مشک‌گذاری کنید، شما همون رو میتونید انتقال بدید به کارگرتون، نبشی خورده بشه به همین راحتی، پلاستر مش تمام. یعنی از دیوار باید بچرخه بیاد نه همون دیوار نکنه اونجا عکسش هستش، شما میاد پایین
تا 15 سانتی پایین دیوار میاد بیرون. شما 2 تا پایین دیوار سیمانتون زدید یا حالا پلاستیک گشتیتون زدید، 10 تا 15 سانتی شما کاری ندارید، رها میذارید برای کف سازیتون. پشت دیوارتون هم به همین شکله. این کلا ماهیتش به این شکله. دیوارتون رو برای پروژه بازسازی هم میشه استفاده بشه یا نه دیگه؟ این متریال خب مثلا میشه یه رابیز استفاده میشه، ولی خب اصلا 2 تا جنس متفاوت داره خورده میشه، 2 تا متریال متفاوت داره اینجا استفاده میشه. ماهیتش برای مهار دیوار واقعی میشه، چیزایی هم میشه استفاده کرد از پوریش یا پلاسترش، ولی ماهیت اصلی و 90% اصلیش اینه که دیوارتون رو مهار کنه، زلزله‌تون رو مهار کنه. کلا والپوست رو از ساختمونتون حذف کنه، میلیت بسته رو حذف کنه، بار مرده ساختمونتون رو بیاره پایین. شما حساب کنید اون همه وزن آهن کم میشه، شما وزن اینو با وزن اون اصلا نمیشه مقایسه. اینجا کل ماجرای والمش هستش که پیجی دارید شما؟ ما هم پیج، بله، هم سایت هستش هم پیج. کارت چیزی ببینید ما معمولا دیجیتال میفرستیم چیزام، کارت و کاتالوگ ندارم، ولی شماره رو میتونید داشته باشم، تمام چیزا براتون ارسال میشه. یه لینک شما بزنید همه چی میاد، لیست قیمت، شماره‌شون هست، اونم شماره دفتر هستش، تهران هم هستیم. آره. بعد ما بچه‌های دانشگاه شریف هم هستیم، زیر مجموعه پردیس پژوهشی دانشگاه صنعتی شریف، جامون هم اونجا. تمام پلاسترها هم تولید خود مجموعه هست، اینا وارداتی، اینا همه وارداتی از چین، برگ سبز داره، ولی پلاسترها تولید خود مجموعه است. زنده باشید، خوش کنم، سلامت باشید. ممنونم، موفق باشید. سلامت باشید. این خدمت. متشکرم، خدا نگهدار. مسئول لیکوپیل رو داریم اینجا، بهش میگیم پوشش محافظ موقت. یه مایع تک‌جزئی پای آبه، وقتی که اجرا میشه روی سطح تشکیل یه پوسته و کاور میده که محافظت میکنه از سطح، از خط و خش، جوشکاری و پاشش مصالح و هر اتفاقی که میخواد بیفته. تا روز آخر پروژه روی سطح میمونه و بعد پیلاف میشه، به قول معروف کنده میشه به صورت پوسته. روی سطوحی که جذب آب ندارن میتونه اجرا بشه، اجراش هم خیلی راحته، یعنی هیچ نیروی متخصصی نمیخواد، خیلی راحت اجرا میشه و بعدن هم کنده میشه. بعد هزینه‌اش چجوریه؟ الان به روز کیلویی 126,000 تومنه، هر کیلوش حدوداً 4-5 متر مربع رو پوشش میده. تقسیم بکنید یه چیز تقریباً متری 30 یا 30 خورده هزار تومانی یا بگیم 20 خورده هزار تومانی، بسته به نوع مصرف داره. و بعد اجراش هم کار خاصی نداره؟ نه، روش دستیش با قلم و قلتکه و میتونه پاشش انجام بشه. روی سطوحی که جذب آب ندارن میتونیم بزنیم، روی سطوحی که از جنس خودش نیستن میتونیم بزنیم. مثلا عرض میکنم روی رنگ اکریلیک یا رنگ پلاستیک نمیتونی بزنیم چون از جنس خودشه و به سختی جدا میشه، ولی مثلا رو رنگ روغنی میتونه چیز بشه. بیشتر استفاده روی شیشه و پروفیل پنجره است، تقریبا 70% مصرف رو اونه، اصلا هم نمیچسبه، راحت کنده میشه و بعد میشه کاشی سرامیک و سطوح استیل توی آسانسور، توی تأسیسات و اینجور جاها. برای اولین بار تو ایران تولید شده. بعد برای جزیره شما نمایندگی داری؟ نمایندگی نداریم الان، ولی خب خیلی از پروژه‌های جزیره همین الان دارن مصرف میکنن. توی 2-3 سال گذشته هم مصرف کردن. خیلی هم عالی. قربون شما. میخوای ازشون از اینم فیلم بگی؟ اینا برای محوطه طراحی شدن. درسته. حدود 4 تا ابعاد دارن. آره 4 تا ابعاد دارن، 41 در 41 رو دارن، 41 61 62 62 62 122، حدود 10-12 تا هم رنگ دارن. درست. تو محوطه استفاده میشه، تو پیاده رو، تو رمپ، روف گاردن، حتی مثلا تا یه حد دیوارای تا ارتفاع 2 متر رو هم میتونید استفاده کنید. یه سری مواقع یه سری دوستان حتی برای فضاهای داخل خونه هم استفاده میکنن، به خاطر اینکه حالت لوکس لاکچری مثلا خیلی اذیت نمیکنه بخوای روشون راه بری، مثلا خیلی برجسته نیستن. درسته. با چمن میتونید کار کنید، به صورت بندکشی میتونید کار کنید، حالا به صورت حالا اون طرح‌ها و کاری که مثلا خودتون طراحی میکنید میتونید استفاده بشه. به اینا میگیم واش بتون آنتیک. اگه نگاه کنید خیلی برجسته نیست، سطح روی کار صاف هم نیست، واسه قلم بزنی همون حالت چرمی مانندش مانع سرخوردگی میشه. بله. همین کار رو ما ساب میزنیم، سطحش صاف میشه. بهشون میگیم موزاییکامون که ما اسمشو گذاشتیم موزا سنگ. جان
حسابتون مثلا این اولیه؟ آره سطح صاف نه، اینجا تشریف بیارید. الان اینو دست بزنید، یک کوچولو برجسته است. آره حالا خیلی این ور رو برجستگیش تشریف کمه، بیارید. ولی به نظر میاد که این برجسته. صافشه. آها، ولی این لیزه. خب اینا برای فضای داخل استفاده میشه. اینا رو ما بهشون میگیم، مثلا تو لابی آره ما بهشون میگیم موزا سنگ، همون موزاییکه. ما میگیم موزا سنگ. چرا میگیم موزا سنگ؟ خودتون که حالا دیگه استادین کارتون بازسازیه. موزاییک اگه نگاه کنید، این اگه برش بدیم داخل کار رو ببینید، موزاییک اصولا مثلا چند میل لایه رویی داره، بقیهش سیمانه، ولی این کار کل گوشت کار همون لایه روییه. یعنی اصلا اینجوری نیست که دو لایه باشه نصف سیمان باشه. به خاطر همین این چون تک لایه است، شما تا میلیمتر آخر میتونید ساب بزنید. درسته. این قابلیت رو بله. دارن. آره. قیمتاش چجوریه؟ قیمت همون از متر مربع تقریبا 334 تومن شروع میشه به بالا. نصبش چی؟ آره. حدوداً تا مثلا 800 تومن، 800 و خورده اینا. میشه کار 800 تومانی نشون بدین؟ جان؟ کار 800 رو میشه بهمون نشون بدین نمونه کارو؟ بله. ببینید ما این کارو من خیلی خوشم آمد. این چنده؟ آره اینا جزء سنگ های صنعتیمون هست. این دیگه دست بزنی حالت این برجستگی داره. اوکیه برای بیرون. اینا میتونه به نسبت آره، حالت این خیلی چرمی قشنگه. مانند داره. آره ببینید ما 3 تا کار تولیدی داریم. اینا رو بهشون میگیم سنگای صنعتیمون. اگه نگاه کنید بافت سنگشون ریزتره. ببینید سنگ بله. دانه بندشون خیلی ریزتره. اینا رو بهشون میگیم واشبتون آنتیکمون. اینا که بافت سنگشون، اون پشتی رو بهشون میگیم موزاییکامون. این 3 تا ما سلیقه‌مون کار. اینه. خب شما این کارو اینو بهمون نگید. یه چیزی باید قبلش توضیح بدم خدمتتون. مثلا وقتی من میگم مثلا قیمتمون از 300 و مثلا 40-50 تومن شروع میشه، دلیل بر این نیست کاری که 350 بی کیفیت تر از کار 800 تومنیمونه. نه، کیفیت 350 با کیفیت 800-900 مون دقیقاً یکیه. فقط 2-3 تا آیتم واسه تفاوت قیمت میشه. یکی ابعاده، هرچی ابعاد بزرگتر میشه قیمتمون بیشتر میشه. یکی هم رنگه. رنگ بندهای مختلف قیمتشون بیشتره. این کار جزء مثلا کارهای حالا چیزمون هست، مشکیمون هست، کارهای تیرمون مثل همین کارهای مشکیمون حالا قیمتشون بالاتره. من الان تیره ها پس قیمتش آره این کارمون. آره بذارید من بفهم. این خیلی قشنگه. قیمت اینم خوبه ولی من تیره پسندم کلا. اینم خوشگله ها. اینم خوشگله ولی شلوغه. آره این خیلی، اینا همه خواستره. خب اونا ببین قیمت این کارو میمونه. اون 575 تومن. درست. اون همینه دیگه. نه اندازه‌اش فرق داره. نه همینه. این همینه. 6222 شه. 500 فرمودین چند؟ اون ابعادش 575، درسته. این ابعادش 885 و 500. درسته. پس این آره. گرون‌ترین متر کاره. مربع. آره. این هم همون قدره. اینا هم جز واش بتون هامون هستن. اینا هم روی ابعاد 6222 شون روی این ابعاد 805. ولی همین کار روی ابعاد مثلا 40x40ش 449 تومنه. درسته. آره. پس خیلی این هم کارو گفتیم 575. 570. بله اینا تمامی کارهامون ارزش افزوده هم دارن. یعنی 10% ارزش افزوده هم اضافه میشه. آخه هزینه ارسالش به جزیره هم هست. این آره، بعد اونم فقط. هست. خب چون مثلا ببینید یه آیتمی که این محصولات داره نسبت حالا به محصولات دیگه، جزیره به خاطر اون آب و هوای اسیدیش شما هر محصول مثلا بتونی خیلی زود خراب میشه. درسته. دیدم من خیلی کارا رو دقت میکنم حالت خوردگی میشه. اینا به خاطر روش خاص تولیدشون، یعنی مثلا ما به شما تضمینی میدیم که حتی مثلا کنار اون دریا هم کار بشه، اونجا خب اسیدی تره دیگه، کار آسیب نمیبینن. بعد شما کدوم شهر تشریف دارید؟ دفترمون تهران، کارخونه کرج. کرج. آره. یه کاتالوگی بله. چیزی دارین و بله. پیجتون هم که من این کاتالوگ خدمت شما. مرسی. اینم کارت همکارم هست، بفرمایید. پیج
اینستاگرامتون؟ پیج اینستامون هم حالا دو سه تا پیج داریم که اون کارهای بیشتری داخلشه. اونم همینه، یه کو نداره، کار بیشتری توشه میتونید ببینید. آره مرسی. یعنی این عایق در برابر رطوبت کاملا روش لاک میخوره، عایق میشه، داخلیه. بر نمای خارجی هم میشه استفادهش کرد. یه لاک گلیزمان هم روشنه. من میخواید بزنید به یقتون راحت باشه. نما بیشتر از این ها استفاده درسته. بگم نام خدا هست. نام خدا. با سلام. این تکسچرهای نمای ما توی 4 تا بافت مختلف یا 4 تا محصول مختلف تولید میشه که اینا هر کدوم حالا دونه بندی و اون مواد اولیه‌شون متفاوته. همشون رزین پای آکریلیکن، ضد آبن، در برابر حالا رطوبت، UV این چیزا مقاومن. خزه و جلبک، قارچ روشون رشد نمیکنه. یعنی من بیشتر اون مشکلم رطوبت هست، میخوام از این بابت خیالم راحت باشه. خیالتون از اون بابت راحت باشه. یه خاصیت دیگه که دارن اینا خاصیت تراوایی بهشون میگن یا تنفس پذیرن. اگر زیرکارتون نم یا رطوبتی داشته باشه، البته اونم بازی میزان مشخصی داره. اگر زیرکار رطوبت یا نم کمی داشته باشه، اینو از زیر تبخیر میکنن رو و اون نمه رو برطرف میکنن. قابلیت سفارش توی 300 تا کد رنگو دارن. روش اجراشون خیلی راحته، زیرکار خاص نمیخوان، بستر سیمانی یعنی نرمه کشی. روش اجراشون چجوری؟ همین حالت رنگ کردن عادیه؟ اون هر کدومشون یه روش، معمولا با 2-3 روش یا ابزار مختلف میشه اجراشون کرد، ولی هر کدومشون یه روش اجرایی داره که مثلا بهترین جوابو ازش گرفتیم. مثلا اولیه تکسچر اسموته که بهترین روش اجراش با قلتکه. حالا شما میتونید با قلتک‌های مختلف اجرا کنید، بافت‌های مختلف از این بگیرید. قلتک‌هاش حالا هر بافتی داشته باشه، خب اینم همون بافتو میگیرید. تکسچر بعدی تکسچر گرانوله که به وسیله ماله اجرا شده. به وسیله کنیتکس باش هم میشه اجرا کنید این تکسچر رو. یعنی با پمپ باد و کنیتکس باش باشه میتونید اجرا کنید، ولی خب بافتش یکم زمخت‌تر و شلخته‌تر میشه. این الان با ماله است. تکسچر بعدی تکسچر فاینه. این به وسیله پیستوله کنتکس باش اجرا شده، یعنی پمپ باد و کنتکس باش اجرا شده. بعد حالا رویش اومدیم یه دونه ماله هم کشیدن که این یکم تخت شده، این بافتو گرفته. میشه اونم نکشید، حالت اشک مانند میمونه روی کار. تکسچر بعدی هم تکسچر بیتیه که با قلمو اجرا میشه. این تکسچر رو با اینجوری خط قلمو میندازن. بله، اصلا رد قلمو مونه، مدلش همینه. اینو میشه با قلتک هم اجرا کرد. بله. خب بعد اینا هر چند سال یک بار احتیاج به ترمیم دارن؟ ببین اینا احتیاج به ترمیم ندارن مگر اینکه خودتون تخریبش کنید یا حالا این جاها زیاد مثلا این مشکل نه. شهری مثل تهران یه جایی که خیلی آلوده است، بعد از 5-6 سال یه بار با کارواش یا واترجت میشورنشون اینا رو. یعنی و قابلیت شستشو دارن. چقدر هزینه‌اش؟ ببین متفاوته، بستگی به زیرکار داره، بستگی داره کدوم باشه. ببینید تقریبا من یه چیز میانگین میگم، اگه زیرکارتون رو انجام داده باشید نرمه کشی، یه چیز هولوش جنس و اجراش با هم توی هر متر مربع هولوش 500 تا 600 میشه، بستگی به رنگی هم که سفارش میدید داره. با اجراش بله. بعد یه سوال، زیرکارش چجوری باید باشه؟ نرمه سیمانی. یه همچین چیزی باید باشه. این بهترین بستر یه بستر سیمانیه. خب پس باید روی این زیرکار اجرا بشه. بهترین حالت، حالا یه سری نکات داره اگه اونا هم رعایت کنن، مثلا توی نرمه سیمانیشون بیان مش فایبر گلاس کار کنن، اینجوری خیلی عمر اون سازشون خیلی بیشتر میشه. یعنی اینجور مرحله‌ای رو اجرا کنن نرمه سیمانی باشه. حالا ما خودمون اون ملات نرمه کشیش هم داریم که بهش میگیم رندر آماده است، خیلی قوی تره. اون تقریبا تو هر متر مربع بستگی به پلاستر زیرکار داره. ببین تا کارو نبینه آدم نمیتونه قیمت دقیق بگه. میانگین بخوام بگم بهتون 7 تا 8 کیلو مصرف میشه. تقریبا 230-40 هزار تومان جنس میبره، 250 تومان جنس میبره. یه پرایمر هم میخوره 270 تومان. بقیه‌اش هم اجرت مثلا اون استادکاری. یعنی کلا همه چی با هم میشه متر چقدر؟ یه کار حرفه‌ای بخواد باشه 1 تومن رو باید در نظر بگیرید. زیرکار و چیزش. ولی خب معمولا خودشون زیرکار خودشون اینجا شما نیرو دارید جزیره؟ بله، اکیپ بهتون معرفی می‌کنیم. از نهایت از شهر دیگه معرفی می‌کنیم. مشکل نداره. درسته. برای داخل چی پیشنهاد؟ ببینید برای داخل هم رنگ داریم. اونا چیه؟ اون یه غرفه دیگه‌مون، حالا اون من تخصصی اونور نیستم، بیشتر رنگ چوب و این چیزاست.
آره. میکرو سمنت هم میتونید کار کنید، رنگ‌ها هم میتونید کار کنید. باز یه سری پوشش‌های دکوراتیو هست. اگه بخواید مواد آببندی هم ما داریم. یه سری ملات‌های آببندی داریم، آببند دو جزئی و تک جزئی برای پشت بام یا سرویس بهداشتی دیگه جایگزین ایزوگام و قیرگونی میشن. نیاز به اجرای اونا نیست. چشم. آببندامون هم هست، اینا هم خیلی به کار میاد و خیلی هم روش استفادهش آسونه، هم اون دوام و موندگاریش ایزوگام استفاده. مثلا سرویس بهداشتی استخر. آره. چون من الان دقیقاً مشکل اینو دارم که داخل خونه رطوبت داده، باید یه حالت عایق‌طوری استفاده. پس این میشه استفاده اینو میشه بشه. اینو زیر کار اونا هم یه جای خیلی رطوبت داشته باشه میشه اجرا کرد. این توی استخر استفادهش میکنن، خیلی قویه. خب پس این متری چند در میاد با اجراش؟ ببینید تقریبا تو هر متر مربع هولوش 200 تومن جنس میبره. بقیه‌اش دیگه حالا اجرا بستگی داره کارتون چند متر باشه، مثلا اون چطوری توافق کنید با مجری. تو جزیره قطعا دارید کسی که اجرا کنه و مورد اطمینان باشه. بعد یه آببند دیگه هم داریم، فلکسی کد. این مخصوص پشت بومه. این خیلی قابلیت کیسانی بالایی داره. اینو به جای ایزوگام و این چیزا میتونن استفاده کنن. کف روف هم خوبه برای آره، ولی بهتر این جایی که استفاده میشه چیزی روش بعدش اجرا نشه. یعنی مثلا کاشی سرامیکی چیزی نکنید، خودش فینیشینگ باشه، لایه نهایی بشه. اگه قرار شد این کارو کنید میتونید این محصول کار کنید. این خیلی بهتره. استفاده کنم بعد روش حالا آلرژی چیزی آره، هر کاری بخواید میتونید کنید. روف گاردن دارید. بله. اینو میتونید کار کنید. دستتون درد نکنه. خواهش میکنم. سلام، خوب هستید؟ قربونتون، ممنون. خواهش میکنم. ممنون میشم توضیح بدید در مورد این کاراتون. ببینید ما 3 تا محصول رو با خودمون آوردیم که میشه محصولات رنر ایتالیا که پلیورتان‌های در واقع ایتالیایی هستن که بر فضای مختلف کار میشن، یعنی از در واقع فلز گرفته تا چرم، اسفنج، هر چیزی، چوب یا حالا بدن‌ها میتونن پوشش بدن. این بخشی که الان میبینید بخش بوماواکس ایتالیاست که محصولات مخصوص چوبه، یعنی هر متریالی که در زمینه چوب شما نیاز داشته باشید، از رنگبری تا بتونه کاری تا فینیشینگ کار، بوماواکس میتونه با شما باشه. ضمن اینکه محصولات کاملا تخصصی داره برای هر فضایی. مثلا اگر که شما برای فضای شرجی میخواید متریالی برای فضای خارجی، متریالی که استفاده میکنید فرق داره با منطقه خشک، کاملا تخصصی بهش پرداخته. بابت همین با خیال راحت میتونید متریال مورد نظرتون رو پیدا کنید. محصولات متفاوتی داره دیگه، یعنی از وکس‌های مختلف که وکس موم عسل مثلا، یا کوتینگ‌هایی که مخصوص در واقع پتینه کاریه، مخصوص گیلدینگ، مخصوص در واقع ریستوریشن، متریال‌های مختلف میتونید در اختیارتون قرار بده که حالا اگر ریستر خواستید من میتونم خدمتتون عرض کنم. این رنگی‌ها رو ممنون میشم توضیح بدید راجبش. اینا مجموعه انامل هستن. مجموعه انامل مجموعه رنگ‌های پوششی مخصوص چوب هستن که به صورت کامل پوشش میدن، منتها رگه چوب رو حفظ میکنن. علاوه بر چوب تو سطوح دیگه هم میتونن استفاده بشن، فقط مخصوص چوب نیستن. میشه جاهای دیگه هم استفادهشون کرد، مخصوص نما و مخصوص در واقع فضای داخلی میتونن باشن و یه سری محصول هم دارن که برای فلز استفاده میشه. اینا هم برای کف میتونه استفاده بشه؟ این برای کدوم قسمت ها استفاده بشه؟ هم برای کف هم برای این مجموعه یا اینا؟ هر دو تا دوست دارم بدونم. اینا برای بدن است کاملا، ولی اون مجموعه شیان کار برای کف هم داره. اینا نمونه‌ای هستن که خیلی جذابی داره، خیلی گسترده است. یعنی ما کارو رنگی از شما تحویل میگیریم یا نه نصب میشه بعد روش رنگ زده میشه؟ بعد رنگ میشه، چون که نیاز داره که بعد از نصب زیرساخت. بعد اینا متری چند در میاد؟ متفاوته، ولی برای فضای خارجی هولوش مثلا 650 700 در میاد با نصب با رنگ نقاشی. نه فقط متریال. نه با نصبش بفهم. اون رو باید براتون چک کنم چون توی جای دیگه است داره باید حتما. اینا چی؟ اینا باز متفاوته، چون اینا روی سطوح مختلفی که اجرا میشن میتونه کاملا متفاوت باشه. یعنی یه جای چوب مکش زیادی داره، ممکنه چوب روس باشه، چوب کاج باشه، یا چوبی که کشش کمی داره.
مرسی از توضیحاتتون، ممنون میشم. کارتتونم بدید به من. حتما خدمتتون تقدیم. همونه از همون برگرفتم؟ اگه نه اگه هم تمایل داشتید من میتونم. اینم پیجشونه که میتونید برید و ببینید محصولاتشون رو سفارش بدید.